ساکنان و مهمانان شهر خوجند تا اول سال آینده می توانند بر فراز رود سیر و قلعه قدیمی مرکزی ولایت سوخت توسط راه تنابی حرکت کنند. در چهارباغ کمال خوجندی ساختمان پایه‌های این راه تنابی تقریباً به انجام می رسد. طبق طرح این راه 1 کیلومتر طول کشیده از چهارباغ کمال خوجندی تا نزد مجمعه اسماعیل سامانی می رود. بلندی آن بر رود سیر 35 متر خواهد بود. برای سیر ساکنان 47 کابینه که هر کدام گنجایش 4 نفر را دارند توسط خط سیم حرکت خواهد کرد. سوارشوی از دو جانب صورت می گیرد. چهارباغ کمال خوجندی در کنار قلعه قدیمی شهر خوجند جای اصلی سیر و تماشا و جلب مهمانان و سیاحان در مرکز ولایت سوخت است. هر روز تا درگاه شب اینجا از آدم خالی نیست. اساساً از هوا تماشا کنیم خیلی خوب می شود به نظر من. با گفته مقامات ولایت سوخت راه تنابی با پل صاحبکاران محلی بنیاد می شود.